قوما و دوستای گل سلام. میخواستم یک ریزه ریفلکشن را قد از شما که شیر کنم. دیگه ما کم ویت کردم برای زی که گپ رو بگم یک چند روز وری چرا که آزرگو کافی در منی سوشل میڈیا در سرکل یک دی خو عزت بس ما مناسب خیال نکردم که ما گو گپ دیم که منی زی شرف سات کسته ایسا داشته باشم. دیگه این ویدیو کسته یک نصیحت منیه برای دیگه. این صرف یک ریفلکشن होता भी तरह दजी सेंस की तो ऑब्जर्व मनी रफ्तार और रवैये और किस तरह से को आइडिया दजें तो मायम गया शायद हमें एक बेहतर तर सोल्यूशन बाशा व नॉर्मली सोल्यूशन के मोग गप शमीज ने कॉमन सेंस दजें शायद हज़ारा इधर नेज़ मादा बाशा बस सिर्फ गुफ्तनी वाला गो कसम एक गब स्टोर गो गब दे दिल स्टोर गो कसम गब दिल थोर कसम पे ये रिफ्लेक्शन हम कसम उठाए बस लेकिन जगो गदी कलान नहीं है खो मा बोर तरफ रिफ्लेक्शन कसम दिग मा कद मामा कस कब में ज़्यादा मामा कस मर यादी खदी एक हज़रत अली अलैहिस्सलाम दर के उदा मालिक अश्तर कस लिखा है शुमा हज़रत अली अलैहिस्सलाम रब मिशनासन मालिक कश्तन रम कस्ता मिशनासन हज़रत अली अलैहिस्सलाम वक्त की चारम खलीफा जोर मशा دیگه بزو کس مالک اشتر والی یا گورنری مصر جور نوز بعد بس خرش خد لکن خد مطلب خزیاد دیتیل نیه معنا میخوایم پوره خدر کس دوباره زیگه بسیم یک اسه زو خدر کس یک جمله شرکت ما از من ایزو میگرم حضرت علی علیه السلام مالک اشتر نصیحت مگتوخ کو مردما کس یا دمونه دین برارت وسته یا که هم نو وسته یعنی ما ترجمه هم نور کسی ترمونه که مطلب human beings است انسان است و زمزو خاطر مالک اشتر نصیحت نه که چیزا کنم خطاهای از نار غلطی از نار کس معاف کو مطلب نظر انداز کو چیزا کو دیگه ما همیگه بزرگ علی کس ما خواهیم کام کس پیش ببرم مگم که از لحاظی منی قوم خگر تو ونی مطلب آزریت یا کی آزریت وسته یا کی برادر دینی تسته خو اگر توی مطلب دیندار انسان است که برای دین امپورتنت ہے خو برادر دینی تسته و از لحاظ دینی امو کی مگما هیچ عقیده ندارم امو هم بله گو چیز کسته عقیده داره مطلب مردمان کسته تو نمیتونی مردم کس اگر تو یک انسان است که مطلب کلو مومین است کلو پرهیزگار است کلو اعتقاد چی روست و صاف است او توقع نمیتونه که تمام مردم دلی ولزو کس بانی پس تو گفته نمیتونه صرف هر کس که عقیدهش دلی ولست و پرهیزگاریش دلی ولست و چیزیش تو کس برادر دینی است ام هر کس کی هر لیول که قدستو چیزا داره بشک یک گلوب چیزا اختلاف داشته باشه از لحاظ عقاید اختلاف داشته باشه از لحاظ کردارش یو قد مضبوط نباشه مطلب از لحاظ بعضم کست برار تو حساب میشه اگر حتی که مطلب من دین تم نباشه و هم نو است قوم است جور است بازوی است کامن سنس تمامی از مکست خبر است پس همزو خاطر بله خطاهای یک دیگه خو بله غلطیای یک دیگه خو سخت نگری همه کی مو یک ریزه غلطی گورم چای کو زبانی باشه یا چای مطلب از لحاظ اخلاقی باشه یا کردارش باشه چای زن باشه چای مرد باشه کم کی گو کس میستیک کرد دیگه موره چیزا گرفته کوشش نکنه که مطلب موره از زندگیش کس بیزار کنه یا اور کس بگیری باعث ازش نشی معاشره کس دو قطبی کنه یعنی معاشره منیش قدر دور بیندخته مردماره یعنی تر که منی معاشره از مو شده دیگه بعض مردم اوقات شدید منی قوم دوستی مورد نام قوم دوستی کی یک آزره دیگه خوره صرف از این لحاظ که مطلب او یک مذهبی است اور کس دشمن خیال و کوشش نه هر جای اور کس ده و همون طرف اپوزیت شم است یک آدمی که مثلا خیال نشی ما مطلب شیعی و عقیده مضبوطه و هر کس که کم نام آزره مگر قوم دوستی نه بزرگ حساب نکمی دشمنی شیعه دشمن آزره است و قد از سنگر کسته میگره حقیقتی است
که اگر پوری حاضر شیعه نباشم شیعهش کار نمیشه. شما میگردن که کربلا رو برن توختن شما خود ضرورت گفتگوش منی دیگه. یک اربعین که وقتی که چند میلیون آدم برو بدر میشه. خب معلومه که امام حسین تنها نیست امروز دیگه. هیچ کدام از امام کسی تنها نیست. وقتی که از پوری سن دنیا چند میلیون مایمونی زو حاضر چه قصد پرسنتیج باشه قطره. اما تر بیبی زینب کسی متوانی برای این موضوع کسی از زمانی امزی حاضریت کسی تقریبا 24,000 آدم برایش رفتن برای دفاعش کسی. خب نیه تنها نیه دیگه. چی خالی هست کسی نه شیعه تنها نه ده خطره. فهمید؟ او کس البته که تای پایه او کس که ده خطره هو حاضره دیگه. این مطلب شما میگرنین که بار بار حاضر گوز دادم شمیدین حال نزدیک شکسته دختروی کم سن که مطلب منیزی کسته 50-60 تنیش زخمی شدن زده شدن شهید شدن. حالی قریب 100 یا 100 کمتر زیاد ما تعداد چی اگزیکت خبر نیم زخمی شدن بیایب شدن در بدشتن. مو خانه رو مونم یکید مطلب منیزی تیپ شدن چیز شدن. برای ازنا کی فریاد کرد نه مردم دست ایت سر دنیا کسته فریاد نکرد. مطلب چندانه مردم از هر قوم مطلب چند نفر که مطلب واقعی مطلب از سطح قوم و سطح مذهب بالتر هستن شاید یک مذمت کردن یک چیزا کردن. واحد کس که برای جناب برو بدرن اینمی حاضره. او مذهبیش هم برو بدرشده غیر مذهبیش هم کس برو بدرشده. خب با حجابش هم بدرشده سرلوچ هم کس برو بدرشده و اینمی حقیقت است. او کس که تنها واحد کس که مطلب مظلومه تنها تایپای او شیعت نیه او حاضره. خب پس شیعه یک بخشی حاضر یک بخشی جهان شیعت است. این بدقسمتی است که تنها دیگه کس قد ساعت نمیده. بشک کس حاضر گو کس دیگه وقت رفته قد دیگه کس استادم شد. چای که در پاکستان بوده استاده شده. چای که ایران جنگ کرده استاده شدن. چای که در سوریه بوده مردم حاضر گو کس استاده شدن. چای که در افغانستان بوده حاضر برایش استاده شدن. لیکن وقتی که بلی حاضر مصیبت ما حاضر تنها حقیقت اینمی است. ما لحاظ ایزی نمگو که مطلب دیگه شیعه بایا قدزمو مدد کنه. ما ای توقع نمونه. ما ای توقع غلط توقعه در نظر از ما. صرف ما این قدمو گم که حاضر صرف حاضر رهی داره. و دویم گپی است که ما میخوایم منیزی بگم که انسان نظریاتش بدلی میشه. یقین کو امروز میتونه مذهبی باشی صبح میتونه تو مذهب را اله کنی. امروز تو میتونه غیر مذهبی باشی صبح میتونه تو مذهبی جور کنی. انسان کسی چنج بشه انسان تبدیل میشه دیگه. لیکن قومیت تو بدلی نمیشه. خب دیگه موضوع خاطر کسته سختگیری نکن از لحاظ عقیده. چای که عقیده از لحاظ تفکر چای تفکرات سیاسی باشه چای تفکرات مذهبی باشه دل کٹا بگیرین. اگر شما واقعی میخواین یک قوم جور کنید یک چیز جور کنید باید گنجایش برای هر انسان باشه. منش کسته چای که امو انسان گمراه چای که امو انسان گفته ناکسته رای خور پیدا کرده هدایت یافته. چای که غریب ہے چای که سیٹ ہے چای که معذور ہے چای که صحتمند ہے چای که بدشکل ہے چای که خوشنما ہے چای که زن ہے چای که مرد ہے چای که حجاب داره چای که بے حجاب ہے. هر کس کسته دمنی معاشره حاضر خود محفوظ خیال کنه آزاد خیال کنه که مطلب د بنیاد ازی که مطلب او یک عقیده داره یا شکل چی گورنگ یا پای چی گورنگ یا زگو علاقه ماده یا زبان چی صاف نیه یا مطلب گو چی صاف نیه تر محسوس نکنه که دخلاف از او تبعیض میشه دیگه. در نظر از ما اینمی گولی مذهب هم هسته اینمی گولی سیاسی نظریه هم هسته. منی در نظر از ما منی یک ایدیال مذهبی معاشره ما نمیگم حاضر مذهبی معاشره جور کنم. ما در نظر از ما کسته صحیح نمایم کس که مطلب مو مذهبی معاشره هر کس توخ که یک دنیشم کسته کامیاب نبوده. در نظر از ما کسته مستقبل حاضر منی امزی است که یک دنه سیکولر معاشره کسته داشت. سیکولر دزی مطلب چه که غیر مذهبی باشه. سیکولر مطلب چه نیست که هر کس هر رنگ عقیده داره هر رنگ چیزا داره در هر لیول کسته دمنیش کسته آزاد باشه و
خود محفوظ خلق کنه. و همونطور که گفتم اگر یگو چیز پیل داره، فر مثال اگر مذهب برای گو کس پیل داره، طاقت داره، قوت داره، شرکش من خود به خود هدایت میشه. د زور نمیتونه، مطلب جبر نمیتونه ولی مردم ها کسته دیگه. منی زی ما گبی غلط و صحیح نیه، گب زی است که مطلب گنجایش مو کسته برای تمامی کسته داشته باشه. خب ما نمیخوایم دیسپلی دیسکشن خب رو بدرش نه، پس طرف رفلکشن کسته موری ای است که تو یا که برادر دینی تسته به قول حضرت علی علیه السلام انسان، یا که هم نوع تسته. همزه خاطر کس سختگیری نکو. اگر فرم سالگو کس برادر دینی تو نبود برای شکسته، صرف هم نوع تو بود، سختی نکو برای شکسته، از خطاهاش درگذر کو، بلیش جبر و ظلم نکو، یا مطلب زندگی رو برای شکسته تلخ نکو. این مطلب قبض من یک قبض حضرت علی علیه السلام است که یک سردار خور کسته نصیحت کرده مال کشتر کسته. برای قوم دوستای خواهم میرم بگم که اونایی که قوم پرست است که مردم ها عقاید چی بدلی میشه، سیاسی نظریات چی بدلی میشه، مالی حالات چی چینج میشه، خواندگی ولی استیج چی چینج میشه. امروز نخواننده صبح خواننده میشه، امروز دیگری نداره صبح دیگری میگیری. لیکن تو قومیتی کسر چینج نمیکنه، قومیت چی کس تموم ده. پس همزو خاطر که صرف د بنیادی مذهبی عقاید یا سیاسی عقاید د بنیاد ازی کس زندگی قومای خور سخت نکن و د بنیادی امزی کس گروه بندی نکن، معاشره خوب تو تقسیم نکن، دل فراخ بکنن برای تمامش کس.